دوستا و خامای گل سلام. امروز مترکی برای واقع آمدم. میخواستم که جواب سوال یک از قمار بدم. بس اسم اول کست سوال از نر میخوانم. اونا کست ما زیر یک ویدیو ما داشتم. منی از کست اونا میسیج کرد. میسیج از نه است که مگه سر ما really appreciate your efforts and thanks for feeding us and guiding us. Sir, please explain future insaniyat bale robotics shift شده میتونه or دیگر tools more digital شده میتونه like bitcoin stuff. اگر bitcoin بله انسانیت یک best take است و بهتر کرنسی است ما چطور بله ازی invest میتونم و آیا possible است currencies digital شنه. and thanks for امزو طریقه که شما انسان را psychologically and spiritually explain. خب از اول یک جان تشکر که شما efforts از ما را appreciate منین. دیگه ما کسته اول کم دوباره بیت کوینز مگم لیکن شما که چرا در طرفی چیزا کست روباتکس هم گپ زدین شوق از ما کست زیادتر طرف روباتکس است. ما کم دوباره بیت کوینز کست کامنتری مونم لیکن ما کوشش مونم زیادتر کست دوباره روباتس کست گپ دیم و اگر ما اجازه میدین ما کم فانتزی است خود دوباره روباتکس بگم که البته فانتزی نیست از خاطر ازی که تکنولوژیش آلردی وجود داره. ما از فانتزی که زیاد اگر ما یک ویژن بگم به نظر از ما و بهتر است و از خاطر ازو که ما ویژن مگم و مقصد ازی که ما که میخوایم ذکر کنیم از خاطر ازی است که ما میخوایم نوجوانای از ما رخ شو طرف باره. اگر پیش از ما سرمایه مو بود ما اگر مطلب کتا اینوستمنت می داشتم مطلب کتا سرمایه می داشتم ما ضرور منی دو ایریایی که ما در آینده شهر منو منی زو اینوست کردم چرکی گبی اینوستمنت زده شده نه هنال مثلا اینجی گبی بیت کوین خاصتر پر زده شده چرکی مردم بیت کوینز کسته تو مردم زیادتر ایز استور اف ویلیو کسته ور توغمنه نه بس ایرم توغمنه که آره چرکی تعداد کم است توتال تو میتونه 21 میلیون بیت کوینز کسته میتونه وجود داشته باشه. توتال بیت کوینی که تو میتونه ماین کنی 21 میلیون دیگه از زیاد نمیشه. بس چرکی تعدادی آدمایی که بیت کوینز را میخرن و اور کسته از استور اف ویلیو استعمال منن دیگه آلردی کسته تا حسابی میلیونز است و زو صبح میتن بیلیونز شونه دیگه. بس چرکی منیزی حکومتام اینوست منه بس چرکی انستیتیوشنز هم منه بس امزو خاطر قیمت بیت کوین کسته بسیار بال رفتنه. این حال شما خودشم خبر استین که تا که منیش انستیتیوشنز نمادت قیمت چی رفته 62-63 هزار دلار یک تیم رفتت نه. از بعد شما خودشم خبر این وقتی که مطلب منیزی حکومتا اماد و وقتی که منیزی انستیتیوشنز اماد انستیتیوشن مطلب از ماست کتا فندایی که مطلب او کمپنیایی که پیسه مردم را کسته جمع منه و اونا کسته منی تر اسیت اونا کسته اینوست منه یعنی ونی ویلت مردم را کسته چیزن بس مردم را ده بدلی زو ریترن میدنه. بس امزو خاطر چرک اونا نیکنام و مردم خبر است که یاری کمپنیا پرافیت منه بس امزو خاطر مردم اینوست تاول از ناکست اونا پیسه خنه تب استاک از نار میخره استاک از نار میخره بس اونا کست استاک از خود خورو منی اوتر کمپنیا میندخته که اونا ویلیو ایدید است. بس همزو خاطر هو کمپنیا نارملی کسته یک established return داره on amount of investment. بس همزو خاطر زیادتر مردم ده جایزی که بگیار ما خود ما individually invest کنم بس تو خود individually اگر تو invest کنی تو باید زیاد معلومات داشته باشی خبر باشی دیگه تو باید مارکت تو فالو کنی. بس تمام انسان اوقات تایم خو نداره که مطلب این تایم خو بیندخته که ما ریسرچ کنم و ویلیو والا کسته کمپنیار پیدا کنم یا ایسیت پیدا کنم بس ما او ایسیت بخرم بس ما چی مبلی مارکت باشه بس مارکت اول میشه دیگه خودم خبر استین تا که ما مطلب اور پورتفولیوی که ما دارم یا ایسیت
نمبر ایسیٹ که در ما مطابق از او ادجست کنم مطابق مارکت تا که مطلب ما مکسیمم ریترن بگیرم در بدله چیزا کسته یعنی ایسیتی که ما دارم یا سرمایه کاری که ما کدون در بدله زو ما حد اکثری فایده را که ما بله اینوستمنت خو بگیرم پس همزو خاطر مردم تاولی تر کمپنیان و تر کمپنیان مطلب یک بیسیک فیس داره مطلب بس لیکن چرا او پروفشنال آدم داره و کار از نامی است بس همزو خاطر ایتر کمپنیان که است تر ریترن از نا های است بس چرا اونا پیش از کمپنیان سرمایه کلوه پروفشنال آدم هم کلوه است بس وقتی که ایتر کمپنیان که ما اونا اینا اینستیتوشنز مگه وقتی که اینا ما سرمایه کاری مونه بس او دیگه ویلیو یک چیز رو بسیار بالم بره بس کانفیدنس رو بالم بره بس خودشم خبر است که چرا که بیت کوین مثلی فور مثال یک کمپانی خو یک کمپانی تو میخری خود لازمی یا گو پروداکت میده توره یا گو سرویس توره میده نه بس بیت کوین خود تنیه دیگه بیت کوین خو گو یک نفر اون نمونه نه و ای که زیاتر دنوانی استور ویلیو کسته شده مثل که گولد لانسان تو گولد میخری خو گولد برای تو گو چیز جور نمونه نه گولد تو رو گو سرویس هم نمیده گولد کسته صرف یک استور اف ویلیو که برای تو ایجاد نه دیگه همزه خاطر بیت کوین کسته چرکی مثل گولد وری کسته مثل طلا وری کسته ریر است یعنی مقدارش بسیار کم است بس همزو خاطر کسته چیز است ویلیوش زیادتر است و چرکی ماندگار است همیشگیه نه از بین نمور گولد همزو خاطر یه خو ریره مطلب کامیابه یکی ترسته که او ختم نمیشه نه مثلا همیشگی است دیگه بس همزو خاطر ماندگار است بس همزو خاطر او استور اف ویلیو جور شده بس بیت کوین هم کسته اینمی چیز داره دیگه نه مثلا ما او معلومات بود که تمامی خبر است یگو نو معلومات ندارم ما از خاطر شما رو میخوایم که اگر شما این ویدیو رو تو منین حوصله کن صبر کن اصل امپورتنت چیزایی که ما میخوایم او چیز که شوق از ما است او که است در دنباله از این مایل که ما میخوایم پیش از او که اکسپلین کنم بس لیکن در ذهن شما شاید تر سوالم خوب نه که اگر بیت کوین مقدارش 21 میلیون است بس او را چیزا کسته قیمت از این کسته یک تیم رفته ده $120,000 رفته دیال خو واپس آمده امروز نه ویلیوش کسته رسیده تا $64,000 پیشین تیم که ما سخانه که ما دم $64,000 ویلیوش بود مطمئن منی $63,000 و $64,000 در رنج مزی کسته در امور $64,000 در رنج اف رزिस्टेंस چیست دیگه اون چی که موره بس اونایی که مگی چیزا نه against بیتکوین کسته بیت منه نه بس سودا نه دیگه سودا نه کټ سوداش د قیمت چاپ است امر مطلب همزه خاطر فیلال د 64 من دیگه نی رزिस्टेंस لیول اگه میده کدی شاید بوره طرف 70 طرف $70,000 اگر میده نتونست واپس مورد طرف لوست دیگه طرف $60,000 دیگه این چیز است که شما خبر هستین لازمی نیست برای از ما که مطلب ما برای شما اکسپلین کنم لیکن چرا که ما خود از ما دروم کمی اماونت مطلب خود خبریم بیت کوین اتریوم سولانا است برای از ما کم اولانچ هم است بس خود خبری که همزو خاطر ما فالورم دیگه یعنی چیزا مطلب از ما خو مطلب ما ایتونه که دیلی کنم ما اشته دیگه ما کسته تقریبا شاید 5-6 ماه 7 ماه 8 ماه والا رینجر کسته ما فالونم لانگ ترم والا کسته فالونم اینوستمنت مطلب اگر دیدم که یک زمان تایم است که پرایس شی تا پریده باز ما کلکتینگ تایم دیگه است کم میخری جمن در تیم دیدی که مطلب بال رفت اینال مطلب مناسب تایم که مطلب سودا کنی سودا دیگه از ما خو استراتژی مانم شما میتر کن ما خالی استراتژی اینوستمنت از خود کستم به هر حال دیگه یه شد کانسپت بیت کوین لیکن نیچرال است مطلب که شما هم سوال کنین خوب که اگر فرض کو بیت کوین اگر از خاطر ریتی شی مطلب از خاطر ازی که کامیابی شی بله ازو کسته قیمت چه دیترمین منه پس او خو مطلب یک لاین کورس بیت کوین دیگه نه مطلب خو تو خو میتونی رنگه بیت کوین خو اوپن سورس هم است تو میتونی کاپی پیست کنی
آیتونه میتونی مطلب الگوریتم از رو جور کنی در جایزی که مثلا تو 21 میلیون باشه ما مثلا کس یه گو دانه کریپتوکرنسی جور کنم که مقدارش صرف 1 میلیون باشه ها یا فرض کو از او قدم بهتر ما مقدارش صرف 1000 دانه باید جور کنم یا از او قدم حتی بهتر ما مقدار از او 100 دانه جور کنم لیکن جور خموشه مسئله نیه تب تو کریپتوکرنسی جور میتونی مسئله نیه جور کدوش مسئله اداپشن است نه مسئله ترسته که دیگه مردم اگر نخرید بزو ویلیو نداره دیگه اداپشن چرا که او ماس اداپشن هم است نه مثلا که اگر یک چیز مردم گفت خو یعنی ویلیو داره باز مردم خریدو که شروع کرد از مردم خرید بزو مطابق هم قیمت بال مردم سودا که قیمت زتام پر دیگه لاین کد ذاتی از خود خو ویلیو نداره اصل ویلیو است که مردم اداپت نه بس دوم کبی است که اگر تو کلو مقدارش کم میلی یک چیز اگر مردم اداپت هم اگر او کلو ریر باشه نه این فر مثال مقدارش 100 دانه باشه خب بس 100 دانه بس مسئله کپیتال چیزش معنی مسئله زیما که تو توتال مارکت ویلیو تو دیگه بس اگر نال فر مثال توتال 100 دانه باشه یه گویا آدم اگر 50 دانه زور بخره خب بس او میتونه 50 دانه را اچانک کست یک دفعه 30 دانه سودا کنه خب مارکت فول تاپ تو کد ویلیو زور فول تاپ تو مارکت فول ویلیش تاپ بس سر نو 30 دانه دیگر اچانک بخره مارکت ویلیو زور فول بال بس چه کار میشه که قیمت از ویلیو زو از کنترل برو بدر میشه بس مثلا کست مردم منیپولیت میتونه کلان پیوانه سودا که تاپ کلان پیوانه که خرید قیمت بال مور فی الحال که انستیتیوشنز که خریده او مو خو مسئله است در وقت بیت کوین وری که مارکت کیپ شي قدر قلانه که مطلب تریلیون دلار ما مطلب اگزیکت شور نیم شاید تریلیون ټچ کده باشه یا ټوټل مارکت کریپتوش مو سرچ کن لیکن کافی مارکت کیپ شي بسیار کلانه اگر او قدر کلانه با وجود که انستیتیوشنز که خریده توش وش منی دیگه توتال مارکت در او فالو منه اما تا که فر مثال S&P 500 است بیت کوین تقریبا اون مطلب S&P 500 لا خوب پرفارم کرده سری بیت کوین لیکن مثلا میونه که اگر مطلب کتا انستیتیوشن واچر که کتا انستیتیوشنز انویست که مونه د حساب 100 بیلیون دلار انویست نه 100 بیلیون دلار سودا که مونم د حساب 100 میلیون دلار سودا نه خریدم د حساب 100 میلیون دلار میخره باز خاطرش نی که قیمتاش تمام پره یا قیمتاش چانک بالا نسبت د عام آدمایی که فرم مثال تو $100 میخری در یک وقت پر پیچک خو یا در یک وقت یا $1000 میخری یا گو فول کتا آدمی که مطلب جیب دیپ پاکت داره یک چند لاک بخره دیگه خو نرمال آدم خود خبر که رنجی $100 و $1000 هی داره دیگه و رنجی $1 خو کم آدم های بزنه که در حساب میلیونز میخره خو بسیار کم آدم هست دیگه خب این شد قصه بیت کوین در نظر از ما کافیه ما تایم شم زاینه ونو یو معلومات هست عام و تمام شم خبر استن ما خبر استم که ما برای نالج مگو چیز اضافه نکردم این حال ما مای طرف فیوچر که سوال شما دوباره روباتیکس بود و شما دوباره فیوچر که است پرسان کردین دیگه او ایریه اینترست از ما است دیگه بس ما که است ما اینجا میخوایم چند گپ بگم بخشش باشه ما اگر کم تایم میگیرم برای سوچ کدو چه که روبات سر کட்ட ټاپیک است و ما دو ایریزی که است بسیار باعث دلچسپی از ما است لیکن ما میخوایم که است شما صرف دم دو محدود نکن ما اول که است چرا که اینترست شما برای اینوستمنت است و سوال شما دوباره بیت کوین بود ما که است اول میخوایم استور اف ویلیو تو کنم پیش از ما اگر پیسه باشه خب ما فر مثال کم پیسه نه کلو پیسه کم پیسه خامخا آدم نمیتونه دیگه تو منی کمپنی اینوست نیا مثلا منی یه گو تایپ بیزنسی که استابلیشد بیزنس است که ریترن شی معلوم دار کرده چرا که تو میخوای کټه کنی نه از خاطر تو باید یک چیز بیزنس باشه که استابلیش باشه و تو خبر که این قدر ریترن داره سرتین اماونت داره و تو مطابق همزو کار نه لیکن فرض کو ما کټه پیسه داشته باشم
که ما بگم یار ما خانه از ما میچله، زندگی از ما میچله، ما فول کمفورتیبل هستم. اینی قز اماونت پیسه است اگر ما مطلب منیزی تا 10 سال 15 سال 20 سال را مرا زیرو ریترن بده، هیچ بلیزی ریترن نه، ما مطلب پورا برداشت میتونم. اینچ که ما اوپن اسپیس و طرف که استلیکه از خاطر ما استادشتون توم که خب مطلب ما بگم که مطلب ما تا 15 سال 20 سال ما میتونم حوصله کنم، صبر کنم، اینوست کده بورم، پیسه خندخته بورم، لیکن گو ریترن نداشته باشم. زما پیسه خود کجا کستم میندختم دیگه. برای زو کستم ما میتونم اگر ما بخوایم اینترست از ما تر باشه که ما استور اف ویلیو کنم، همین که بیت کوین نه، مثلا ما بخوایم گوچ جور کنم که منیزو ما ویلیو را استور کنم، ما طرف پرسنلایزد روباتس کستم وارم. خب بس دیگه در استور اف ویلیو در شکلی روبات، در شکلی روباتس کسته. چطور؟ اینال دنوان مثال نه، اینال دنوان مثال روباتس خو چاینا هم جور منه، خودم خبره در امریکا مرد ما جور نه، کلو کمپانی های روباتیکس است، اونها روباتس جور نه، لیکن روباتس کسته ماس پرودیوس نه. و روباتس که ماس پرودیوس است و هم تر کی کامپیوتر است، فون است. اوور تایم قیمت چرک ماس پرودیوس است، قیمتی از روباتا کسته تامو پرخو، قیمتی مثلا قیمت سیل فون پرید، مثلا قیمت کامپیوتر تا پرید. ای روباتا کسته اسمارتر میشه و فانکشنال کسته خوبتر میشه و دیگه کسته قیمت، لیکن قیمت از نکسته تام پره. اینا ماس پرودیوس است. این تو اینجا استور اف ویلیو استعمال نمیتن، تو در نوانی اینوستمنت استعمال. اگر تو میخوای مانیفکتچر کنی ولی دیگه بانه خوب بیزنسه، لیکن اگر تو میخوای از استور اف ویلیو او روباتا کسته سینه. لیکن اگر تو میخوای استور اف ویلیو کنی، اما تا که مثلا تو کار گاڑی کی تو جورنی، اگر تو فول پرسنلایزد گاڑی کی تو جورنی، امی عالم فول کلاسیک خوشنمای اسپیشل فول کم اماونت نه، نال فرم مثال تو گر ما یا گاڑی جور کنم ټوټل اماونت ازی گاڑی کسته 10 دنه یا 20 دنه یا 30 دنه یا 50 دنه لیمیتد اماونتی گاڑی کسته جور کنم. بزو گاڑی ویلیوز بسیار نه صرف ویلیوش بالا، اوور تایم ویلیوز کسته زیاد میشه، چرا تو دیگه زو مانیفکتچر نمونه، دیگه زو تو جور نمونه. بزمو تر کسته روباتس هم نه، نال مثلا روباتس هم که تو میخوای جور کنی، بس اگر تو میخوای روباتس است تو کسته در عنوان استور اف ویلیو باشه، من اینجا که لازم میشنم قد شما بندارمون بس واقع رو طرف جاری میلم. مثلا اگر تو میخوای روباتس است تو کسته در برای استور اف ویلیو استفاده شنه، بس تو چیکار میتونی دیگه؟ تو کسته میتونی تو یک ایده خوب که تو میده فیلم ترانسفورمرز است. اگر تو توخ کده باشی که روباتس است که در شکل گاڑیا مایه و او روباتس کسته خود رو ترانسفورم منه، و تو هر روباتس کسته خود یک خاص شخصیت داره نه. پس اگر نال فرم سال تو یک روباتس که جور منی که او استتیکلی یعنی از لحاظ خوبصورتی آرت است، توتال یک شکلی آرت کسته میگره، چرکال در دور روزمون نه اونایی که ماستر آرتس کسته نه، حال تو یک استریچو جور شده، یک مجسمه جور شده، یک آرت جور شده، او کسته 500 سال پیش جور شده، لیکن قیمت ازو هر چقدر که زمان تیر میشه قیمت ازو درو زیاد شده دیگه. الان که توی حال ای آی کسته زبردست آرتس کسته برای تو جور نه، لیکن نه ویلیو ازو که چرا او دیگه تو آرتس دوباره جور نمیشه. خب اینجا هم کسته اگر تو روباتس جورنی که روبات است تو کسته بالکل شکلی یک مجسمه وری است تایپ یا ای تر بگی که روباتس کسته بالکل اندیویژوالایزد است و او بسیار استتیکلی بسیار خوشنمای، بسیار یونیک است که مطلب ولی دلاین کارخانه کسته جور نمیشه و مقدارش محدود است. و متر که کلاسیک گاڑی است که تو از کلکتیبل استعمال این کسته از کلکتیبل میشه. بس بیشک دیگر روبات ازی که میتونه اسمارتر باشه، ازی که فانکشنالیتی بهتر داشته باشه، لیکن این روباتس این عنوان یک آرت کسته برستو چیزا کسته میشه. خب دیگه نه مطلب شد استور اف ویلیو. اینالی ما مورم طرفی اصل که مطلب اینترست از ما چیزه. اگر فرم سال پیش از ما پیسه باید ما کسته روباتس چی رنگ روباتس کسته میخوایم جور کنم،
برای فیوچر شما میگن روبات چه کار میتونه دیگه. ما در جایزی که بگم که روبات چه کار میتونه دیگه ما میخوایم که شما را ویژنس ها ترکست بگم. حالا اگر ما پیش از ما اضافه پیسه باشه که ما پیسه را بغیر از پیسه سروایو بتونم، ما کست دو تایپ روباتس کست کلو خوشه ما. یک روباتس که او ای روبات ها کست بسیار در نظر از ما بسیار زیاد تاپ مارکت داره. تو خنال در دور از ما یک کلان مارکت کست مارکت هیلت است. اکثر مردم ها کست اوورویت است. اکثر مثلا کلان حصه نمیگم اکثر شاید غلط، یک کلان حصه مردمایی که پیسه دارن که پیسه روباتس بخرن، اونا مسئله وزن دارن، مسئله دیابتیز داره، مسئله کانسر داره، مسئله بلد پرشر دارن. خب مسائلی دارن که مطلب اونا که است میتابولیک والا دیزیز است که اونا از خوراک جوړ. حال تو تصور کو که تو یک روبات جوړ منی که روباتس که است قد فریج خانه تو کنکت است و میتونه برتو نه خو منی خانه است تو منی فریج است تو چیز است او که است کیمرا داره، سنسر داره و وزن استور که است توخ داره، ترک داره. نه تو نه خو یارم یا آدم داره دیهایدریت میشه یا می آدم بلد پرشر داره یا شوگر داره یا چیزا داره، تو که سنسراش تو چک نه و مطابق ضرورت و مطابق نیر تو برای سو که است خوراک تیار نه. خب باز مطلب دیگه او چیکار میشه؟ اصلا هم کتا مسئله برای هیلت چیز است که کوکینگ بسیار کلو تایم میخواه. نه با دویم که است شاپینگ بسیار کلو تایم میخواه و وقتی مو شاپینگ موری اوش از مو طرفی مو موری برای گروشری شاپینگ، لیکن بازار که موری یه بخرم برو بخرم او بخرم اصل هیلدی خوراک از زین تو که است موره. نه بعد اگر روباتس خود چه برای تو شاپینگ لیست چیار و خود چه برای تو کوکینگ منه و خبر که می کوکینگ مطابق هیلت است می دایت است که او که است تو هیلدی نگانه. خب باز او چکار میشه که تو میتابولیک دیزیز است تو یک کتا مسئله حل کرده دیگه. تو مای خانه مای خوراک تو تیار کرده، مزدار تیار کرده، فرش و هیلدی. و دیوم مردم که اکسرسایز تو اکسرسایز مطلب انکاریجمنت میخواه. نه اصلا چر مردم که است جیم ترینرز هایر نه خاطر زومونه هر کس اکسرسایز خبر بیسیک چیز هر کس خبر، لیکن تو یک آدم میخواه که مطلب جیم ترینر تو چکار سر تایم مایر سر تایم تو د کلاب موبره د سر تو فکس اکسرسایزز مونه وزن تر تو مونه چیزی تر تو مونه میتابولیک استیتس تو مونه خوراکای تر چیزا تو مونه تو مطلب هر چیز بلش چیمش میله بس تو مجبور کنه کش کده موبره دیسپلین. بس امزو خاطر تو چیکار نه کی مجبور جیم ترینر پیسه میده. خب بس اگر فرض کو حالی روبات است نه صرف خوراک است میله بلکه بال میشه تو را د سر تو اکسرسایز کرواو مونه د سر استو ډبل کرواو مونه وزن تر تمام چیز تر تو مونه تو خو حالی ای تایپ روبات اگر تو جوړ کنی یقین کو ماخ مگم بسیار کټه مارکت داره، بسیار زبردست مارکت داره. بدون خاطر پیش ما که پیسه واش ما بلی تایپ روباتس اینوست مونه یک چیزی که مردم هر هیلدی نگاه نزو کده که تو مگیار ما کتا پیسه خور ببرم صبح د اسپیتالا بیدم د دکترا بیدم هم پیسه ما کست روبات میخرم پیشه هیلدی کسته چیزی خور کسته من. پس حتی که اگر این روباتس مطلب میتونه بلد پرشر تر چک کنه، بلد شوگر تر چک کنه ها مطلب کسته و بلد تر دیگه لیولی هایدریشن تر تو کنه، پروتین تر تو کنه، افر مثال مقدار چربی تر تو کنه، مطلب هر چیز چیم خور بله چیزی تو بیله خو لی بی تیار کده دیگه. مطلب این روبات خو مطلب ویلوش اما قدر زیاد کسته برای تو مشه. خو و دیم دیگه روبات که ما میخوایم او باشه در نظر از ما که او آلریدی مطلب تو تکنولوژی هست دیگه. نه مثلا مو تو آوازی که مو گب میزنی امی آواز تر کسته پیک منه و امی آواز تر کسته د دور از مو چیزا منه تو میتونه اونمزو آواز کسته سانگ جور کنی ام آواز کسته خطو گب دیه و امی که مطلب موقع اینترنت انترکت منی تو درو اویتار تو یا دیجیتال توینز تو کسته جور میشه. نه بس تو تصور کو که امی دیجیتال توینز ازو که اویتار است واسطه یا مطلب تو ایمیلز خم فید منی، تکست خورم فید منی، فوتوی تو گبای تو تمام چیزای تو
information ازو کسته سیف منی روبارت سم شخو مترکی چیزه باز خدا نخواسته تو فوت منی یا تو فوت نمانی تو هستی مثلا کسته اولاد تو کتم شم گار ما کالج مرم فلانی شهر مرم تو د پیش اولاد تو نی خب باز و اولاد تو مگه یار ما کسته میخوایم ما دق شدم ما میخوایم یک سانگ گوش کن که داواز یکیم باشه یا داواز بابیم باشه خب بازو کسته داواز ننیت داواز بابی بریزو سانگ میخوانه بازو اگو مشکل داره اگو مسئله داره مگه خو یار ما اینی مشکل دارم اینی مسئله دارم ما اینا لیکی منی یا بابی منی یا خدا نخواسته فوت کده یا است دوره یا خواهو یا مصروفه ما میخوایم اینی مسئله دارم اینی چیزه دارم ما میخوایم امو مشوره را که ایکیم بابی مو دنزی سیچویشن مرمیدد ما میخوایم اینی روبارتس مرمیده بس در نظر است تو اگر این روبارتس باشه خو مطلب اگر دیجیتال توین ایکی و بابیش استه بازو خطور مو مشوره میده مو مشوره که بابی تو میدد دم سیچویشن چرکو تمامی خبر است که دزی سیچویشن ایکید بابی چی کار میکرد مطابق دیجیتال توینز دیگه ما او طرف رفتنی مثلا لیکن ما میخوایم خالی یگینی بورد کس بخوان اینجا یک چیز است که چیز موگی درو موگه خو مینتیننس رود است authorized vehicle in use pedestrian use caution خو اینجا مطلب میتونی بوری لیکن مینتیننس گاڑیاں آئے بزم خاطر بری سیفٹی تو مطلب خود خیال هول ما طرف مور اوپن ایریا بزن جلیک است خب دیگه حالی ما فرض کو ما یک گریزه آواز بابی ما پیش ما ریکارد کرده است این حال تو ما باوجود که روبات نیست ما پیش از ما پاسیبل است که ما آواز شره صاف اونم بیکگراند نویز شرکت بدر مونم تولز است نه یا آلردی آنلاین که فری است وضو دور که است ما میدم یک دانه ای تولی دیگر میدم مثل سونوری میگم یار امیر که است تو میوزیک بیندخت ما میخوایم دینزی ترس اینی لیریکس است اینه من اینی لیریکس تو کنورت تو چرکی موریزه دی یک وقتیم دیخ مشتم باید بریم گانه بخوان میخوان بیچاره پشتو فارسی اردو برای میخوان حالا ما گفتم باید میس کنم میگم یار تو اینی آواز دنزی استایل دنزی چیز تو برای ما میوزیکش بخوان باید ما فوت کرده خدا بیامرزش دیگه تو خو مطلب چیکار نکرد چرکی آواز ریکارد کرده پیش مست ساوند میتونه منی سانگ کنورت کنه خب باز دیگه اینالی دیگه که است از اینکه ایمپورتنت ما میخواستم بگم که اگر پیش ما پیسه باید چیزا باید چرکی مردم ده دو روز مو خانر کلو ویلیو میدن تو اگر چاینیز گپ دی اگر امریکان گپ دی اگر ژاپنیز گپ دی اگر آذرا باشه او باشه یک کلان سی سرمایه نه د صورتی اولی است مگه یار مردم اولی زمین میخره اولی جور منه مگه یار کسته انمی اولی از ما کسته کلانترین سرمایه از ما است گر خدا نخواسته سبا گوروس دیست از ما تنگش نه گو مسئلهش نه گو فاینانشل مطلب یک کته ایسی تسته که ما میتونم د مارکت تا کنم شره سودا کنم اوور تایم کسته ویلیوشن بالمور بس ما میتونم مطلب کسته فاینانشل مسئله خوره حل کنم دیگه یک مسئله که ما در عمر میتونم حل کنم خب بس دیگه حال شما دیگه نال ما میخوایم که خانه را توتالی کانسپت خانه را بخوایم چینج کنم تا تروی روباتکس دیگه اون یک دریم از ماست خواهش ماست یک ویژن از ماست ما نمیگم ما برای اینجا کار نم میگم اگر پیش ما پیسه باید ما یقینا که است برای اینجا سرمایه کاری منم دیگه نال مطلب ما از خاطر چیز ایر میخوایم بگم که نال مطلب شما خبرن دور از ما دور درون نه ریزه درون را که است دیگه دهشت گردام است پیش حکومت است پیش عام آدم عام کس است و درون کس بسیار کت خطر جوشته اگه کس بلی خانه تو ما اگه چیز بلی خانه تو پرتو کنه اگه اکسپلوسیف خود رو وگار کنه فیملی تو وگار کنه خانه تو ڈیمیج کنه هنه خوش شده دیگه پس تو ضرورت ای خانه که مو مطلب درو خط سیمیت و خشت و چیزا که جور نه ثابت است و ای خانه کس دیفنسلس است و اینا کس نمیتونه از خود دفاع کنه لیکن تو سوچ کو که تو یک دن خانه داره که خانه است تو ماجولر است ماجولر مطلب است که یک چیز است که تو میتونه پالو کنی فیت کنی کټه کنی ریزه کنی موو کنی خب دیگه نال بستن تو یک خانه داره خانه است تو ماجولر موویبل او خانه خود تو موو میتونه تو گوجه رفتی خانه است تو قد تو موو میتونه پس او خانه را کست باید تو چیکار کنی و او خانه است تو کست تیم که موو منی و انرژی ازو کست زیر
از آیان از بطریایی که مطلب شما یوز منین نه برای درون که استعمال نین که خب از یال بطری میلگه و دیوارایش که است فول از اسمارت متریال جور میشه که مثلا که نه خوچی که نه صرف سنلایت که است د انرژی کنورت نه بطری که است خوچی چارج منه خب بلکه مطلب متریال چی تر جور میشه که او میتونه فول خود خوره چیزا جور کنه متریال چی باید او قدر سبک باشه لیکن او قدر سبک باشه که مثلا که است فول ریزه موتورز که است اونار موو دلجی کنه که او آواز نده خب دیگه سبک مضبوط متریال و او چیزا که است کامپوزیت متریال است فایبر کاربن والا که است یا کاربن فایبر تایپ متریال اگر تو منیزی استعمال نه که فول سبک و فول مضبوط است و این بطری که تو دزو استفاده نی مطلب وہ بیٹری که است ریچارج نه خود چرنگه است دجایزی که تو سولر سیل دی پورا خانه تو که است سولر سیل است خو د سن که است ونیزو کنورت نه بجالی خیلی گلو که انرژی درنه حالا که فر مثال اینا که است های اینتنسیتی والا لیزرز بله سر خود درن سنسرز درن نگو درون نگو چیز مایی که او فیل نکی ده تریت است زری لیزر میتونه چیکار کنه درون دی تا پرتو کن یا اگر گو چیز اکسپلوسیو از بال پرتو نه دیش رو یا واوراو کنه شده تو مطلب یک چیز است که تو مطلب سوچ کنی درباره فیوچر و این خانه ماجولر که تمام مگم جور کنی بس تو میتونی دیوالایش که است مطلب بیتونه ساوند پروف میشه دیوالایش که است میتونه اتم تو میخوای خوش نه ساوند پروف شنه دیوالایش که است برای تو امو ماحولی که تو میخوای برای تو ماحول جور کنه که آرام بخش باشه ها از لحاظ آواز و از لحاظ تصویر و از لحاظ خاموشیشی فول کمفورتیبل لیول است باشه که تو کس مطابق ازو بیتنه چیزا کنی انجوی کنی دیگه خواو خوره یا ریلکسیشن خوره یا برایست تو کس گو چیز بخانه پس دیوالایزی کس باید فوتو سنسیتیو باشه نه که مثلا جایزی که تو یک کیمره باشه جای کس خود دیوال امو قدمتا فوتو سنسیتیو باشه که تمام انفرمیشن هر چیز استور رنگ کیمره ورینتر ریکارد نه سنسیتیویتی دیگه امو تر آواز والا سنسیتیو امو تر کس دیگه او بزنال اینی خو موشه مطلب سمارت خو موشه مثلا میتونه تو میمان داشته باشی دیوالش استقبال میشه تو رو کټی سپیس جوړ نه برای میمان ورچم که تو میهمانه میخواست خاو کن دیوالا تا میشه برای تو که سیف بیدروم سیف پرایویت انوایرمنت که برای تو جوړ نه خو مطلب سمارت خانه روباتیکس نو فایده شسته بس دیگه تور که موو نه یک جای بال که دیگه جای موو بس برای تو روباتا که تو باید منی یک جای دیگه جای تو های موو کنی بس تو رو مجبوری زیر رو درون که بال کنی شره دیگه موویبل موشه اگر متریال ش سبوک است درون که تو ایزیلی بال نه بس برای تو میتونی تا هب جور کنی نه فر مثال تو امیتر که مثلا نالینجی آر وی است مثلا گاڑیایی که خانه ای که مثلا که رنگ ترک وری است که دو پس پشت ترک خوبستانی اور موو یک جای دیگه جای موو میتونه یا که میتونه آر وی تایپ باشه دیگه بس تو میتونی پارک جور کنی یا تو میتونی هب جور کنی که اونجا اونا بوره تمام یه جای مثلا که تور بجلی اینترنت و تمام چیز داره تور درون تو بال کده اونچه که خانه است رو موو ده منیزو چیزا که فیت منه خدازو که میکس منه دیگه جای استیبل نه تو زو انرژی سورس اخ میگیره ما مطلب درو تیز گپ میزنم دیگه ما مطلب خدا اکسپلین میتونه یا نمیتونم لیکن ما میخوام شما یک بیسیک ایده بدم دیگه این طرف تو خنجک دنه دیم بس عاوش که از این طرف برو بدرم شو اون طرف نه یک دنه جای گالف که داره و طرف تام موره بس ما که واپس مورم طرفی خانه یک واقع از ما که درو موشه خب دیگه نالی دیگه نال مطلب خانه مطلب ما خالی یک اشاره کردم دیگه یک بیسیک بنیادی چیزیش کردم لیکن مسئله ترسته که مو ضرورت داره که خانه را کست تو ری تینک کنی بزینال اینی تر خانه سمارت بزو کست از خود چیلنجیز هم داره نه چیلنجیز است که تو تمام انفرمیشن از اگر مثلا تو پورا دیوالا است تو سمارت روف تو سمارت است و هر موو است تو کست در صورت دیتا مشه این دیتا باید کجا بوره اگر او دیتا کست در دیتا سنتر ها موره خو تاینی چر که استم آدر نزون بند کرده اینجا مطلب میدان یک ریزم میدان گالف و تایپ
باز دیگه گرنال فرم سالتور میگری دینوانی یک انفورمیشن است تو اگر مور دمانی گو دیتا سنتر اول خود دیتا سنتر ها کسته از تو سبسکریپشن میخوای نه برای که دیتا است تو سیف کنه پیسه افتاو سی ده ولی چی وای باز دیگه مسئله ترسته که بازو دیتا رو کسته خلاف تو میتونه استعمال شنه دیگه تو خو نمیخوایی که مثلا فول پرایویت مومنت است تو کسته دیتا شی د پیش مردم بوره نه تو پرایویت کنورسیشن داری تو قد دوستا قد رفیقای قد فیملی خو تو گپ میزنی تو خو نمیخوای انفورمیشن پیش مردم بوره یا حتی که د پیش حکومت بوره بس تو غسل خانه موری یک ریستروم موری یک جای موری تو خو نمیخوای اون ریکارد نه و مردم کسته پرایویت مومنت است تو کسته اکسس داشته باشه پس دیگه او خانه کسته یک نیم چالنجز است لیکن این چالنجز کسته بسیار آسانه بسیار ساده من خاطر میگم که روباتیکس والا خانه ماجولر کسته او برای فیوچرز ماست خب این حال اندازه دی که یک خانه رنگ روبات سوری باشه که مطلب خود چی دیتا از خود سیف منه در دیتا سنترز رای نمونه لیکن قد برو دنیا کمیونیکیت منه مثلا برای تو سودا آردر منه خب یا فر مثال تو میخوای از یک جای دیگه جا موف کنی امور دگو داک کیو داره گو جایی که مثلا بجلی هب اینترنت اینی چیزا که اکسس داره امور دزو جگه امور خود کنکت مونه چیزا کسته خانه تو موویبل تو خانه رو موو منی زیر درون از یک جای دیگه جای میخوای از یک شهر دیگه شهر بری تو پورا خانه خور کسته بال کده موبری خب زیر درون کسته باز مسئله گفتم که مسئله دیتا پرایوسی میشه لیکن مسئله ترسته که اگر این خانه بهتن از خود دیتا سنترز داشته باشه یعنی روباتس باشه که بهتن خود چی دیتا کسته محفوظ مونه و برای خود کسته چیزا نه خود چالش نه دیگه مطلب تو باید باتریا ایجاد کنی و او تا سورسی میموری داشته باشه که فول کټه اماونت دیتا رو بهتن کمپریس کنه دیگه و اور سیف بهتن فول دریزه جای که مطلب وزن خانه زیاد نشنه اگر مطلب هی خانه او قدر سمارت میشه بازی خانه کسته تو رو محفوظ میتنه معلومات تر از خاطر ازی که او اینال مثلا ما کمپیوتر استفاده نه خو ما مثلا سلفون استفاده نه اگر گو دنه بگ یا گو دنه وایرس یا گو کسی دیگه میخواد که انفورمیشن از ما اکسس کنه خو میتونه دیگه باز ما خبرم نمیشم لیکن اگر تو اندازه دی که امی فون از ما روبات باشه یا مثلا کمپیوتر از ما روبات باشه او خو مطلب اویر است سافت ویر صوت خویر نه او خبر است که یار منی سافت ویر از ما درو اینی چینجز اماد که ما اینی چیز اینی چینجز درو آیدنتیفای نمونم یا اینی سورس این ما درو کوشش نه از ما انفورمیشن از ما اکسس کنه که ما را آیدنتیفای نمیتونه بس او اول اور میتونه بلاک کنه خو لیکن فرض کو سافت ویر زو طرف فول مضبوط است که از واسه زینی است که اور بلاک کنه خو بزو چی کار میتونه که زری دیپ فیک اور کس غلط انفورمیشن بده مطلب اور کس مسلید کنه و او انفورمیشن که تو ضرورت داره او انفورمیشن را او کس د جایزه که انفورمیشن که تو چیزا داره که مطلب امپورتنت برای سیفتی سکیوریتی است تو کس د جایزه که انفورمیشن اکسس کنه و انفورمیشن اکسس مونه که او خیال نه انفورمیشن ویلیبل است قابل استعمال است لیکن حقیقت است که او انفورمیشن ویلیبل نیست دیگه زری دیپ فیک است او میتونه دیتا استور کسته محفوظ کنه دیتا استور سیف کنه و خبر شنه که کی کسته میخواه برستو کسته اکسس کنه دیگه دوستا ما در نظر از ما که ما مطلب کټه کټه گبایز خود کسته گفتم لیکن میخوایم دوردراز میشه اگر حوصله شما ما یک چیزی دیگرم کسته میخوایم اید کنم خب یک انفورمیشن دیگرم و او است که از خاطر آرت این حال مثلا دوری از مو که ای آی که آمده مردم گار ای آی کسته آرت کشته ما مطلبی ترسوش نمونم ما میگم صرف نیچری آرت کسته درو بدلی میشه فرض کو که در جای مجسمه‌ای که مثلا شما منی شعرها میزنید ازرق منی ازرق توالی چیزا نماده فرض کو تو یک مجسمه منی شعرها میزنید خب حالی اون مجسمه ها کسته اگر استاتیک است فرض مثلا سیمنت جوړ شده از برونز جوړ شده یا از گو چیزی استیلس پلاستیک شیشه که جوړ شده و هیچ کار نمیتونه او صرف یک استیچوی در یک جای ماندنه لیکن فرض که اگر شما یک روباتیکس
که است مجسمه جور منین. خب که او استتیکلی بسیار خوشنماه در یک جای که است. باز او که است چیکار میتونه که او که است میتونه سیریز روباتس باشه، او میتونه معلوماتی درباره امزو علاقه نه صرف که است بچه ریزه مای مطابق امزو بچه انترتین کنه، مطابق امزو انفرمیشن بده، بریزو پرفارمنس کنه، باکول ما دلی ریزو علیده، خارجی مای بریزو علیده، لوکل مای بریزو علیده و لوکل انفرمیشن که است بریخ بده و شیپ خو بدلی کنه، چیزی خو بدلی کنه و از او کدام حتی بهتر. یعنی تو اندازه اگر شما یک چوک دارین ولی شما روبات دارین، شما تمای پیشین ماین و برای تو میوزیک پلی نه، برای تو که است مووی پلی نه، برای تو که است پرفارمنس میدن، فنی کارامونن، قد اولاد دیریزه تو بازی نه دیگه، تو خود اندازه ده شار شما چقدر اترکتیو میشه، چقدر مطلب که است خوب میشه نه خونو آرتست دیگه. بس دیوم گپ است که حتی که میتونه روباتسی شما که است انوایرمنتال فرندلی باشه. این حال در عنوان مثال روباتس تو که است میتونه اسمیل یا فرگننس یا چیزا که است بیره که مثلا بیز را اترکت نه، یا فر مثال باز پرنده را اترکت نه، یا فر مثال چیزا کنه بس مطابق ضرورت از که است اور فید بده، خوراک بدن، آب بدن، تو مطلب انوایرمنت تو هم که است میتونه پروتکت کنه. یک علاقه شونه که مثلا که است نیچری علاقه تر پرزرو کنه، بردز و انسکتس تو و میتر یگو چیزی دیگر که است از او حفاظت کنه و چیزا کنه. خب دوستا دیگر تایم شما که است زای نمونم، واقع از ما گن میخواست که معدد دیگه میخواست واقع دیگه است کم خنک شد، خوب شد، ما واقع انجوای کردم. دوستا اگر شما گو سوال دارین یا گو کامنت دارین و حتی مگه نه یاری گوار تو زده تا هم فانتزیه تا هم غلطه نه اینی تر بهتر روباتس میتونه باشه، نه فیوچر روباتس این تر فیوچر روباتس بلیکه دارکه اینی تر حکومتا کنترل نیمونه اومونه. ما میخوایم اپینین شما رو بشنویم. اگر شما خوب ایده دارین برای استور اف ویلیو، دوباره بیت کوین کو خوب ایده دارین، دوباره استور اف ویلیو خوب ایده دارین، چرا که نال مثلا مردم نه صرف حکومتا که است درو طلا ذخیره نه چرا که تو نمیتونی ریلای کنی بله بیت کوین که است خالی و تو نمیتونی خالی ریلای کنی بله پیسه که است، تو باید ذخیره ویلیو دیگه هم داشته باشی که مثلا طلا دیگه حکومتا مونه اندیویدوالز مونه. بس در نظر شما استور اف ویلیو میتونه من دیگه چیزا که است بهتره باشه. شما خوب ایده دارین وارزی که استور اف ویلیو گوجا ما استور اف ویلیو کنی، شما خوب ویژنری ایدیاز دارین در روباتکس، آیا شما خوب ویژنری ایدیاز دارین در فیوچر هومز، چرا که یک کته حصه سرمایه قوم از ما بله هاوسینگ دیگه نه، بس ما باید خانه که است تو باید خانه فیوچر باشه نه، یک فیوچریستیک خانه باشه که تو از درون میفوز کنه، تو از ناجوریا میفوز کنه، تو هلدی نگاه کنه، اولادای تو خیال برد، بله تعلیم از او حصه بگیره، تو از فایر و از آتش سوزی و از یخی و چیزا تو بچاو کنه دیگه. موویبل باشه خانه تو شر که تو خانه خو انسان یک ایموشنل اٹیچمنت خچ پیدا نه تو گوجا موو کدی تو بس خانه میس کنی د جایزو که اگر تو خانه پورا خود موو کده ببری یک ایموشنلی هم خود تو چیزا میشه. خب شما چیز میگین بهتر اگر ایده دارین ما خوشحال میشم بشنویم. شما اگر اعتراض دارین، سوال دارین، کامنتس، ما خوشحال میشم. روستیم توغ بنین، روستیم خوش، شاوتیم توغ بنین، شاوشم خوش. یک جهان تشکر.